خاور دور رسمی که حالا در خیلی از کشورها شاید متداول بود، این که افرادی که میخواستن ارادت خودشون رو معمولاً به سیاست مدبر به رؤوس مملکتی ابراز بدارن، معمولاً سعی میکردند که با قطع کردن بیضه های خودشون و در واقع ساقط کردن خودشون از تمنیات جنسی این خودشون رو وقف بکنن به اون سیستم حکومتی. و در چین خواجه هایی بودند که این آلت قطع شده در شیشه هایی قرار داده می شد، حاوی محتویاتی که از بین نره و به گردن آویزان می کردن، در هنگام مرگ هم با اونها دفن می شدن. اما داستان این قطع کردن حالا یا آلت تناسلی یا بیضه ها علل خصوص مسئله و تأثیراتی که روی افراد می ذاشته، همطور که شنیدیم و خوندیم خب یه مقدار صفات ثانویه جنسی زنانه در اونها بیشتر مهرز می شد، افرادی می بودن و می شدن که ریش و سبیل کمتری می داشتن، بدن نرم تری داشتن، خلق و خوی صافتر و نرم تری می داشتن. برای برخی از زنان حتی جالبتر هم از نظر جنسی ارزیابی می تونستن بشن. ولی موضوع این هست که حالا در کنار اینکه گفته می شده یه مقدار طول عمر بیشتری همین افراد پیدا می کردن، حالا شواهد علمی باید اون رو بیشتر راجبش دنبال بگیریم ببینیم به چه گونه بوده، ولی در بعض از موارد هم عده‌ای از افراد که تشخیص داده می شدن که دارای صدای خوبی هستند در دوره نوجوانی، یعنی اگر فردی و نوجوانی تشخیص داده می شد که این فرد از صدای خوبی برخوردار هست، برای اینکه این صدا بمونه و تغییر و تحولات دوران بلوغ تأثیر روی کیفیت این صدا نگذاره، یعنی وقتی که افراد نوجوانن حجم ریه خیلی بزرگی دارن، تارهای صوتی ظریف هستن، صدا خیلی بلند و رسا و نفس خیلی زیادی هم دارن، اما اتفاقی که میفته تو دوران بلوغ این میشه که خب هورمون‌های جنسی باعث میشه که خب تارای صوتی احتمالاً تغییراتی روشون عارض بشه و فرد تغییری در همونجوری صدا بم میشه. مسلماً کسی هم که تو هر حرفه آوازخوانی داره کار میکنه خب خیلی براش مهمه که این تغییرات تا چه اندازه خواهد بود، خصوصاً اگر کسی باشه که در دوره نوجوانی تشخیص داده بشه که این صداش صدای خوبی هست. حالا ترفندی که به کار برده می شده در بعضی از کشورها مثلا در ایتالیا این بوده که این دست از افراد رو در واقع اخته می کردن، یعنی بیضه ها از بدن جدا می شده یا قطع می شده یا غیر کارا غیر فعال می شده و به این ترتیب صدا صدای تقریبا زنانه ای می مونده و اون تغییرات مردانگی در این دست از مردان اتفاق نمی افتاده و این افراد افرادی می شدن که خب خیلی خیلی در دوران بعدی زندگی هم همچنان می تونستن از اون شهرت خودشون استفاده بکنن و خیلی همطور که می دونیم صنعت اپرا یه صنعت فوق‌العاده محبوب و مورد توجه بوده برای دوره ای از تاریخ. حالا امروز کم کم شاید اونقدر علاقه‌مندی نباشه، به همون نسبت هم آدم هایی که دارن توی این پروسه میرن خیلی کمتر شدن، ولی آخرین نفری که گفته میشه که این کار رو انجام میده، یعنی اخته میشه به خاطر اینکه روی صداش تغییری ایجاد نشه، یه تیکه ای از صداشو میشنویم با هم دیگه برمیگردیم. آقای الکساندر مورسکی هست، با هم دیگه میشنویم میبینیم برمیگردیم و من در خدمتون هستم.